امروز باید با کسی مصاحبه کنیم که با یه ویدیو بلایی سر کامیونیتی یوتیوب فارسی آورد که چنگیزخان مغول با ایران نیومد. سلام و درود. قبل از این که اولین ویدیو تو بسازی چی تو سرت بود؟ چه فکری میکردی انقدر مثلا بازخورد بگیره؟ نه بانو لطف کرده زمانی که ما میخوایم ویدیو رو آپلود کنیم ویدیو دومش رو بذاره. همه یوتیوب دستگیری کردن ویدیوی منو بریزونن. من که میدونم ویدیوی منو در مورد چیز دیدی، کپیایی که ازت میشد، اسکیایی که ازت میرفت، من اومدم گفتم اسکی نرید. آره ولی درست یادم نیست. بیا کامنت هم نذاشت. شد انقدر مغرور. ادیتور پست حاشیه‌ای نیاز داریم. یا آهنگ دراماتیک بذار. انقدر مغروره ویدیوی یه یوتیوبر تازه کار دیده حال نکرده، یعنی حال کرده ولی کامنت نذاشت. چقدر بد. جوین چنل تلگرام بشید و اونجا با حد زدن مهمون بعدی برنامه 100 تومن برنده میشه. همین خوشمزدگی 100 تومن میبره. چه سادگیه. کدام کشور بزرگترین تولید کننده نفت در جهان است؟ روسیه، عربستان، آمریکا، چین؟ خب همون عربستان رو میخوام بگم. کاملا اشتباه. چه کشوری بیشترین تعداد زبان رسمی را دارد؟ هند، سوئیس، کانادا، آفریقای جنوبی. چقدر سوال عجیبه. از کجا در آوردی این سوالا رو؟ از ایده ای ندارم ولی میخوام بگم هند. اشتباهه. جواب آفریقای جنوبی. اولین سوال حاشیه. گیم میزنی؟ یه بازی هست توش باید رنگا رو به ترتیبی که میگه بچینی. من بازی رو خیلی دوست دارم. بین یوتیوبرهایی که ازت ویدیو ساختن، یعنی کپی کردن، اسکی رفتن، از کدوم بیشتر ناراحت شدی؟ یعنی میگفتی اینه، من انتظار نداشتم. یکی بود ویدیوی خودم رو دوباره آپلود کرده بود. بابا میگم اسکی. خب بین یوتیوبرها از کدوم بیشتر متنفری؟ یعنی یه یوتیوبری هست که مثلا بگی ای کاش این نبود، ای کاش بزنم دماغشو خورد کنم. سوال سختیه چون من زیاد به اینجور چیزا فکر نمی‌کنم. با گستی دعوا داری؟ گستی اعتراف کرد که با هم به مشکل خوردید تو ویدیو قبلی. خب آره شاید یه چیزی باشه. ادیتور اینو نگه دار. نویسنده کتاب 1001 شب چه کسی است؟ گزینه‌ام نداره. یادم به کتابشو یه نفر واسم خریده و ولی من هیچ وقت به نویسندش توجه نکردم. آره جالبه چون میدونی حتی اگه توجه می‌کردی چیزی پیدا نمی‌کردی چون نویسنده مشخصی نداره. دوستان ما از این ویدیو نتیجه میگیریم که یوتیوبرها واقعا آیکیوشون پایین. از بین آرتیست‌های یوتیوب فارسی کدوم بیشتر میپسندی؟ میا رو دوست دارم. میا آرتیست هست ولی من منظورم از آرتیست انیمیشن ساز بود. خب نه نمیشناسم. بابا بی خیال. ماهان لژندری 15 دقیقه ویدیو درست کرد، تو 15 دقیقه‌اش داشت از تو تشکر می‌کرد. برای برنامه برای ویدیو دومت البته فکر کنم ویدیو دومت زودتر از این آپلود شه ولی خب برنامه واسه ویدیو سومت چیه؟ یه ویدیو گیمی بازی کردن و احتمالاً بخوام تعریف کنم ازش. آقا مرسی که ویدیو رو دیدید. لینک همه چیز 0 تا 100 تو دیسکریپشنه. همین دیگه. لایک و ساب فراموش نشه. چنل هانیه هم اصلا نمیذارم. چنل من رو ساب کنید. دنبال چی میگردی؟ ایشون سابسکرایبر داره. 10000 نفر ساب داره. من ساب ندارم. منو ساب